بازم سلام شاگردای نهایت خوب و نازنین، وقتتان بخیر. انشالله که همگی جور و صحتمند و تندرست باشید. شاگردای خوب و نازنین ما در درس روز قبل ما شما خطوط ساحه مغناطیسی را خواندیم. فهمیدین که هر مغناطیس به اطراف خود یک ساحه تولید میکنه، یعنی می ساحه را توسط خطوط نشان میده و امو خطوط به نام خطوط ساحه مغناطیسی میگن. گفتیم که خطوط ساحه مغناطیسی در چارچ مثبت جهت خطوط به طرف خارج، چارچ منفی به طرف داخل می باشد. هر چقدر ساحه قوی باشه خطوط با هم نزدیک است، تعداد خطوط یکدیگر خود قطع نمیکنه، از هر ساحه صرف یک خط میگذره. و به ادامه درس امروز کتابچه و قلم آماده کنید. موضوع درس امروزی که با شما میگم بچه‌ها و همگی دقت. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. حرکت ذرات چاره‌دار در یک ساحه منظم برقی. حرکت ذرات چاره‌دار در یک ساحه منظم برقی. صفحه کتابتان هم ببینید، صفحه 154 کتاب است، فصل ششم، درس ششم. اجزای درس قبلی را کل ما شما خوانده بودیم، در قسمت ساحه برقی بود. ساحه برقی را شما خواندید و خطوط ساحه برقی را هم خواندید. ان شاء الله که دو مشکل نماندم. چند نکته گفته بودم، خوب دقت کنید. و امروز به ادامه درس حرکت ذرات چاره‌دار که ما شما میخوانیم، کتابچه و قلمتون آماده باشه. بریم بخیر به درس فعلی ما. درس فعلی ما شما برای ما شما چرا بیان میکنه دوستان؟ میگه هرگاه یک دانه ذره چاره‌دار در یک ساحه منظم برقی قرار بگیرد، از طرف ساحه بالای چارج قوه وارد میشه. اینی قوه باعث تعجیل ذره چاره‌دار میشه. این ذره چاره‌دار چند نکته مهم به شما میگم، باید داشته باشین در یک قسمت. یک، اگر ساحه منظم باشد تعجیل ثابت است و باز اگر چارج مثبت باشد همجهت ساحه حرکت میکند و اگر چارج منفی باشد خلاف ساحه حرکت میکند. این شکل شما ببینید، در شکل کل گپ بیان میشه. اگر قرار باشه شاگردان اینی یک دانه ساحه برقی باشد، خب دقت داشته باشین. اینه در اینجا شاگردان همیشه در برق ساکن یک قانون است، یک چارج است به نام چارج قراردادی. چارج های قراردادی وظیفه‌اش چیست؟ همیشه چارج های قراردادی از قطب مثبت به قطب منفی حرکت میکنه. این شاگردان خوب دقت داشته باشید. دین اینجا اینی چارج های منفی باشه، چارج منفی، چارج منفی، چارج منفی. خب ما شما یک ذره چاره‌دار در ساحه میاریم، مثلا این یک ذره را میاریم با چارج مثبت، این یک ذره را قرار میتیم با چارج منفی. در چارج مثبت گفت همجهت ساحه است. چی معنی؟ ساحه به اونمو طرف حرکت کرده، پس چارج مثبت هم اونمو طرف حرکت میکنه. وقتی که بالای ساحه قوه وارد میکنه به این طرفی حرکت تعجیلی انجام میده. و اگر چارج منفی باشه باز خلاف ساحه، چون ساحه رو میبینید اون طرف است، اونو چارج این طرف حرکت میکنه. دلیل چرا کار میکنه؟ پس متوجه باشید دوستا. چون منفی را دفع میکنه، یعنی منفی از ببخشین مثبت را دفع میکنه. وقتی مثبت را دفع میکنه، ای از طرف مثبت فرار میکنه، میره به طرف منفی، باز منفی را با خود چی میکنه؟ جذب. از او خاطر به اون طرف حرکت میکنه. و چارج منفی که از باز منفی را دفع میکنه. یکی منفی را دفع میکنه، در این ساحه بازی به این جهت حرکت میکنه، به خاطر طرف مثبت بیاد تا مثبت را چی کنه؟ جذب کنه. اینمی تعجیله که ما شما پیدا کنیم از اینی فرمول دریافت میکنیم. شما در درس قبلی خوانده بودید دوستا که شدت ساحه مساوی بود به قوه بر مقدار چارج. اینال شاگردا رابطه را اگر بسازیم طرفین وسطین، F مساوی است به E ضرب در چی؟ Q. از قانون کولمب فرمول قوه را داشتیم ما شما. F مساوی به M ضرب در A مساوی است به E ضرب در چی؟ Q. این شاگردا اینجا ما هدف ما دریافت این تعجیل است. پس اطراف و مساوات تقسیم کتله میشه. اطراف مساوات تقسیم کتله، این طرف تقسیم کتله شود، کتله با کتله خلاص میشه. پس E ضرب در Q
تقسیم بر چی میمونه؟ ام. اینمی فرمولی رو که شما میبینید، اینمی فرمول عبارت است تعجیل یک ذره چارتدار است که در اینجا A و معنای تعجیل می باشد. نامش براتون بگم دوستان. M عبارت از کتله می باشه که پیشتان باشه، خیلی مهم است. و کیو ایره از قبل شما میفهمیدین که این شدت ساحه برقی است و کیو مقدار چارج است. ایره شما یادداشت بکنید. ما شما بخیر میریم به حل سوالاتش. خب از یک دونه مثال در کتاب مکتب ما شما از بخش آمده خدمت شما کار میکنم. سوال طوری برای ما شما گفته شده که ذره دارای کتله 2 گرم، کتله را برای ما شما داده، کتله را ام میگفتیم برابر با 2 گرم. 1 گرم به کیلوگرم تبدیل کنید. 1 گرم ما شما ده به توان -3 کیلوگرم میشه. اینه بچه صحیح کنید. خب کتله را داده برای ما شما و همچنان مقدار چارج داده. چارج برابر با گفته 2 مایکروکولم. مایکروکولم به کولم تبدیل کنید. 2 ضرب 10 به توان -6 کولم میشه. و گفته در یک ساحه قرار میگیره، در یک ساحه خارجی که شدت ساحه در اونجا به اندازه 4 ضرب 10 به نمای 4 واحدش نیوتن بر کولم است بچه. از نزد ما شما مقدار تعجیل چی کرده؟ خواسته که پیدا کن تعجیل مساوی به چند میشه. دیگه قسمت حل میکنم. با بعضی بچه ها ممکن است پایان دیده نشد آخر صنف بچه ها. خب فرمول داشتیم تعجیل مساوی بود به شدت ساحه ضرب مقدار 4 تقسیم کتله. اینه قیمت گذاری میکنیم. شدت ساحه 4 ضرب 10 به نمای 4 و ضرب در مقدار چارج ما شما چند داشتیم؟ اینه دین چارج 2 ضرب 10 به توان -6 میشه. بر مخرج کتله را داشتیم 2 ضرب در 10 به توان -3. واحدایش نگرفتیم بچه ها چون واحدا خلاص میشه. فقط همین قبول فهم واحد تعجیل داخل چی میباشه. یعنی 2 همراه 2 خلاص میشه. پس تعجیل مساوی میشه به صورت باقی مانده ضریب 4 ضربی از قاعده های مساوی یک را بگیرید. -6 مثبت 4 -2 -3 از مخرج به صورت ببریم مثبت 3. پس در نتیجه تعجیل مساوی میشه با 4 ضربی 10 به نمایی. خب از 3 که 2 کم شوه یک باقی واحد تعجیل هم متر بر سکند مربع می باشه. اینال شاگردا تعجیل مساوی به 4 ضرب 10 چند میشه؟ 40 میشه. واحد تعجیل متر بر سکند مربع می باشه. این تعجیل می باشه. یک تکرار لازم است. یک تکرار میکنم بچه ها سعی کنین. خب کتله یک ذره چارتدار 2 گرم است. ایره به کیلوگرم تبدیل میکنیم. دور خودش 1 کیلوگرم 10 گرم 10 -3 کیلوگرم. چارجش 2 مایکروکولم. به کولم تبدیل کنیم 2 ضرب 10 به توان -6 کولم. شدت ساحه 4 ضرب 10 به نمای 4 واحدش هم نیوتن بر کولم می باشه. تعجیل خواسته. تعجیل مساوی بود به ای ضرب در کیو بر ام. ای 4 ضرب 10 به نمای 4 کیو 2 ضرب 10 به توان -6 و ام 2 ضرب 10 به توان -3 ام. بله. خب آل 2 با 2 اختصار میشه. اینجا 4 میمونه. از این 2 قاعده مساوی 1 که از 6 که 4ش بره 2 علامه است عدد بزرگ منفی. از مخرج صورت بودیم 10 به توان مثبت 3. 4 خودش از قاعده های که از 3 که 2 برای 1 باقی 1 به نما نوشته نمیکنیم. 4 ضرب 10 میکنیم 40 میشه. پس آخرین جواب سوال تعجیلش برابر با چند است بچه‌ها؟ 40 متر بر سکند مربع. باشه که مربع را کم واضح نوشته کنیم که واحد تعجیل با واحد سرعت اشتباه نگیریم. موضوع بحث خلاصه بندی کنیم بچه‌ها. همگی دقیق شوید. آفرین. شاگردای نازنین ما شما گفتیم که درس ما در مورد حرکت یک ذره چارتدار در یک ساحه منظمی برقی بود. گفتیم هرگاه یک چارج در یک ساحه برقی قرار بگیره از طرف ساحه بالای جسم قوه وارد میشه. این قوه باعث تعجیل جسم میشه. و همچنان گفتیم که در چارج مثبت جهت تعجیل هم جهت ساحه است، در چارج منفی خلاف ساحه می باشه. و گپ مهم دیگه ایشه که فرمولش خواندیم که A اول فرمول همیشه اگر یاد شما رفت فرمول چی را یاد کنید؟ فرمول شدت ساحه. ای مساوی به F بر Q طرفین وسطین F مساوی به E ضرب Q به جای F قیمت چپارتین فرمول نیوتن M ضرب A مساوی میشه به E ضرب Q.
و از اون قسمت که ما شما تعجیل پیدا کنیم فرمولش میشه. پس A مساوی میشه به E ضرب QI بر M. ایره شما حتما در خانه کار کنید. دوباره فردا بخیر ان شاء الله اگه دستن حاضر شدین حتما باز اینا را میبینم و سوال کارخانگیتون چی باشه سوال کتاب پس دوباره تمرین کنید که حتما در کنکور و در بخش امتحاناتون شامل است. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.